Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمت الله و برکاته. پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سنٹر اسٹوڈیو آغاز میکنیم. درس امروز در تفسیر سوره بقره که عنوان تمهید بود در تمهید سه جماعت ذکر شد. در متعلق جماعت سوم بحث خواهم که کرد. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر الآیه. در ابتدای سورة البقرة قبل از مطلب و مرکزی دعوای سورت تین جماعت من حیث تمهید ذکر کرده شده است. دو جماعت گذشته شد. جماعت سوم از جمله منافقین می باشد. تقریبا 11 آیات در متعلق در اوصاف اینها ذکر شده است. ابن عباس رضی الله عنه و بعضی از صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین و بعض از تابعین در احادیث و تفاسیر مختلف روایات نقل می باشد. منافق صفتش چی می باشد؟ منافق صفتش قولش با فعلش برابر نمی باشد. منافق صفتش ظاهر و باطنش برابر نمی باشد. منافق تمام عاداتش در ظاهراً با شریعت اسلامی با مسلمانها موافق می باشد، اما در باطن کفر، نفاق، فساد، فتنه پوشیده می باشد. منافق خصلت صفتش این است که همیشه می خواهد که خود را نجات بدهد و فایده و منفعت شخصی برایش میسر شود. هدف شوم این فقط متاع دنیا می باشد، دیگر هدف ندارد. منافقین در چه وقت پیدا شدن، وجود اینها با وجود آمد
در مکه مکرمه اینها وجود نداشتند، چنانچه عادت خصلت آنها این بود که در ظاهراً به تکلف همراه کفار بودند، اما در باطنشان مسلمان بودند. این عادات در مکه مکرمه بود. زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه مکرمه هجرت نمود طرف مدینه منوره، در مدینه منوره دو قبیله بود، اوس خزرج. این دو قبیله در زمان جاهلیت قبل از اسلام خیلی ها دشمنی ها داشتند، در میان خودشان قتل و غارت خون ریزی ها داشتند، تقابل شخصی ذاتی در بیان خودشان جاری بود، حسد و کینه، بغض کینه، عداوت در میانشان جاری بود. زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مدینه منوره تشریف فرمود، اوس خزرج هر دو به رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وابسته شدند، اتحاد کردند، اسلام را قبول کردند. در جانب دیگر یهودی در اطراف مدینه منوره باشنده بود. یهودی ها تقریبا 3 قبایل بودند. مردم یهودی دارای 3 قبیله بود: بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظه. جماعتی از یهودی دارای 3 قبیله بودند: بنو قینقاع، بنو نذیر، بنو قریظه. بنو قینقاع یه حلیف خزرج بود. بنو قینقاع حلیف با قبیله خزرج بود. آن دو قبیله که در مدینه منوره وجود داشتند، اوس خزرج، قبل از اسلام، قبل از این که به رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وابسته و بپیوندند، قبیله بنو قینقاع از مردم یهود با قبیله خزرج حلیف بودند و بنو نذیر، بنو قریظه حلیفی قبیله اوس بودند. دو قبیله با قبیله اوس، یک قبیله با قبیله خزرج. حلیف چرا گفته می شود؟ مردم یهود در آن زمان با این جماعتی که در مدینه منوره وجود داشتند، اوس خزرج، به این دو قبیله حلیف بودند. حلیف آن را گفته می شود که در تمام امورات با یکدیگری همدردی داشته باشند. در مسائل جنگ و جدال بده باشد، تقابل بده باشد، وابستگی با هم داشته باشند. چرا که اوس خزرج در میانشون دشمنی داشتند، لہذا این دو جانب مقابل از یهودی که با آنها حلیف بودند، هر حلیف با جماعت دیگر همچنین کمک میکرد، همدردی میکرد. در هر حالت با آنها اینها تعهد و پیمان داشتند، همدردی میکردند. اگر جنگ بود در جنگ شریک میشدند یا در دیگر معاملات همچنین با آنها موافقت داشتند و
عهد و پیمان داشتند، روزگارشان و معاملاتشان همچنین میچرخید. زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم الله رب العالمین مسلمانها را حکم داد، در جنگ بدر الله رب العالمین اسلام را عزت داد، فتح داد، نصرت کمک کرد. قوه دشمن کفار و مشرکین بازوهایشان شکست، قوت زورشان شکست، همه شرمنده باز ماندن، پست شدن، واپس رفتن. خیلی ها به تلفات و شکست سخت مواجه شدند. در این اثنایی که کفار و مشرکین قوت کفر از بین رفت، عبدالله ابن ابی ابن سلول سردار منافقین که نامیده می شود، در آن زمان مردم اوس و خزرج، این تمام قبایل عبدالله ابن ابی ابن سلول را من حیث سردار بادشاه گرفته بودند و تمام عهد و پیمان کردند که این کلان و راهنمای ما، پادشاه ما باشد. لیکن زمانی که این دو جماعت اوس و خزرج با رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وابسته شدند و در جنگ بدر مسلمانها را خداوند فتح داد، نصرت و کمک امداد کرد از خزانه غیبیش. عبدالله ابن ابی ابن سلول حالت دید، پریشان شد که من بادشاهی مردم بودم، کلان این مردم بودم، سردار راهنمای این مردم بودم، این مردم مرا منتخب کردن، از ما عهد و پیمان گرفتن و ما به این کیفیت سرداری ما، بادشاهت ما از بین رفت. در دلی از این یک زخم پیدا شد، خیلی غمگین پریشان شد. این شخص یک حربه را توانست که در میان مسلمانها ایجاد کرد، یک صفتی بد را توانست که ایجاد کرد به خاطر شکست مسلمانها. ذهن فاسد از این نیتش این بود که ما با مسلمانها در ظاهر با آن ارکانی که اینها افعال، ارکانی که حرکت میکنن، اعتقاد دارن، ما هم میپیوندم، عمل میکنم، لیکن در باطنش کفر و نفاق بود. و ظاهرا اسلام را قبول کرد و در باطنش کفر نفاق موجود بود. در باطنش همراه مردم یهود با مشرکین و کفار رابطه و تعلق داشت و یک جماعتی تشکیل داد. اینها مختلف انواع در مقام سورۃ توبه یا سورۃ منافقون واقعشان تفصیل ذکر می شود. در سورۃ منافقون الله رب العالمین ارشاد فرموده است، منافقین میگن که قسم میخورن که تو رسول خدا هستی، لیکن الله رب العالمین در جواب اینها جواب میدهد والله یشهد انهم لکاذبون، والله یعلم والله یشهد انک لرسوله. الله رب العالمین جواب داد خداوند به این قول شما، به این سخن شما گواه می باشد که در حقیقت رسول است. این چیز الفاظی که شما استعمال میکنه، رسول بر حق است، قول شما بر حق است، لیکن در نیت شما، در باطن شما سخنی که میگویه دروغ میگویه. چرا؟ ظاهر شما دیگر است، باطن شما دیگر است. از افعال کردارشان
اینها نیتشان این بود که شاید ما هر حرکات و سکاناتی که بکنیم کسی خبر نشود. الله رب العالمین برای رسولش خبر داد، حتی اینکه در بعض اوقات یک جنگ اینها خواستند که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نقصان برسانند. پیش از اینکه اینها کمین گرفتند، الله بر پیغمبرش اطلاع داد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم احتیاط کرد، فهمید و میدانست که فلان اشخاصها منافق می باشند. اما رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برایش معلوم بود، خداوند برایش گفت، لیکن اینها را قتل نکرد. علت چی بود؟ چنانچه در احادیث صحیح بخاری شریف دیگر روایات موجود می باشد. با خاطر این که ابتدای اسلام بود و اینها کلمه اسلام را قبول کرده بودند، در ظاهر نماز، روزه و غیره عمل اسلامی انجام می دادند، لیکن در حقیقت در ذهن از اینها و نیت از اینها باطن اینها کفر و نفاق بود. روی این علت و این ظاهری اعمالشان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینها را قتل نکرد. و خاطر این که اگر عبدالله ابن ابی ابن سلول را قتل میکرد، در اطراف اکناف مردم یهود بودن، بعض قبایل های بودن که به اسلام متحد شده بودن، صلح کرده بودن، اگر آنها این قتل را میشنیدن یقینا در شک و شبه وارد میشدن و امکان داشت که از اسلام ارتداد شوند، منحرف شوند. لیکن روی این عنوان رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن منافقین را قتل نکرد، به خاطر دفاع از دیگر مردم، به خاطر نجات، به خاطر شک و شبهه‌ای که در اطراف اکناف قبایل های دیگر وجود دارند. از این خاطر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن منافقین را قتل نکرد. و من الناس، ترجمه آیات مبارکه. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین. بعضی از مردم میگویند ما ایمان آوردیم به الله و به روز آخرت، و ما هم بمؤمنین، اینها ایمان نآوردند، ایمان ندارند. یخادعون الله والذین آمنوا، فریب میدهند الله را و آن اشخاصهای را که ایمان آوردند از جمله مسلمانها. و ما یخدعون، فریب نمیدهند، فریب دادن نمیتانند الله را و اشخاصهایی را که ایمان آوردند، الا انفسهم، مگر نفسهای خود را فریب میدهند. و ما یشعرون، اینها شعور ندارند، اینها فهم و ادراک ندارند. در ظاهرا هدف شوم اینها، نیت اینها این است که ما در ظاهر با مسلمان ها وابسته می باشیم، اعمال و افعال مسلمان ها را همراه اینها انجام می دهیم، لیکن در ظاهر یقینا مسلمان ها با اینها موافق می باشند. مسلمان ها روزگار اعمال اینها را دیده اونها یقین حاصل میکنند، اما در حقیقت نیت از اینها، باطن از اینها پر کفر و نفاق میده باشد. به خاطر تخریب اسلام، به خاطر از بین بردن مسلمان ها، به خاطر دین اسلام اینها میکوشند که در میان مسلمان ها یک تخم نفاق را ایجاد کنند، مسلمان ها را از بین ببرند. لیکن منافقت از اینها، فریب اینها، مکر اینها الله را در هیچ صورت فریب داده نمیتوانند.
مسلمانها را هم نمیتانند. چرا؟ به خاطر اینکه الله برای رسولش وحی فرستاد، برای پیغمبرش گفت که این منافقین هستند، در ظاهر لباس با شما هستند، در باطن با شما نمی باشند. رسول اکرم برای اصحابش اوصاف اینها را واضح کرد، واضح داشت تا که مسلمانها آگاهی پیدا کنند که این جماعت، این اشخاصها یقینا در حقیقت با ما نمی باشند، در ظاهری لباس ما می باشند. چنانچه در بعض غزوات اینها از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مخالفت کردند، در جنگ احد و غیره. و ما یشعرون، فهم ندارن، عقل ندارن، چالاکی خود را، حرکات سکانات خود را به ذات خود فکر میکنن که از ما کرده عقلمند کسی نمی باشد. لیکن خالق کائنات ارشاد فرمودند که اینها عقل ندارن، فهم ادراک ندارن. اینها ظاهری پرور را، ظاهری معاملات، مال متاع دنیا را دیده فریب میخورن، امو مکر، امو چالاکی بالای خودشان سبب هلاکتشان می شود. فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. در دل اینها بیماری می باشد. زمانی که در دلشان بیماری است، فزادهم الله مرضا، الله رب العالمین مرض اینها را زیاد می کند. زمانی که اینها خباثت خود را، مکر دجالیت خود را، دروغ فریب خود را ترک نمی کنند، نمی گذارند، لہذا مرض اینها زیاد شده می رود. از این لحاظ الله رب العالمین ارشاد فرمود قسمی که عمل اینها است، با آن عملشان، با آن نیتشان الله رب العالمین بدبختی اینها را، مرض اینها را اضافه میکند. نتیجه پس منظر برایشان، عاقبتشون چی است؟ ولهم عذاب علیم، ولهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون. برای اینها دردناک عذاب می باشد، برای این منافقین دردناک عذاب می باشد، به سبب دروغ گفتنشان، به سبب آن افعالی که بودن می کردن، دروغ می گفتن، مسلمانها را فریب می دادن، به سبب آن اعمال دروغشان، به سبب آن اعمال خباثت نفاقشان، الله رب العالمین سرانجام اینها را در دنیا ذلیل خوار می باشند و همچنین در آخرت برایشان دردناک عذاب می باشد. در سورۃ توبه الله رب العالمین این آیت مبارکه را از این کرده تشریح می کند، وضاحت می سازد. در آخر سورۃ توبه وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِيمَانًا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. زمانی که آیت نازل می شد، اینها تمسخر و استهزا می کردند، می گفتند که با این حکم آمدن، با این آیت، با این سورت نازل شدن ایمان کی زیاد می شود؟ از این چی فایده بهره گرفته می شود؟ الله رب العالمین جواب داد زمانی که یک آیت نازل می شود یا حکم، یک امر، قانون، ایماندار کسانی که ایمان آوردن، مشرف به اسلام شدن، ایمان آنها زیاد می شود، قوی می شود. اما اشخاصهایی که در دلشان بیماری است، بیماری خباثت، دروغ،
مکر دجالیت بود، آنها فزادتهم رجسا الی رجسهم، یک غلیظی پلیدی آن فتنه و فساد فسق فجوری که داشتن دوچند می شود، بالای از او اضافه می شود. و ماتوا و هم کافرون، زمانی که اینا در همین کفر و نفاقشان، در این خباثتشان، پلیدیشان، در این دروغگوییشان، چست و چالاکیشان، اگر اینا بمرن، فوت شوند، اینها کافر میمرن، اینها کافر میمرن. لیکن رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عبدالله ابن ابی ابن سلول زمانی که فوت شد جنازش را خواند و حتی اینکه کرتاش را مینایسی، چادر مینایسی، زمانی که اولادش آمد پیش رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اظهار کرد، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کرتاش داد بخاطر تدفین ازو، بخاطر کفنی ازو. حضرت عمر رضی الله عنه گفت رسول خدا، ای رسول خدا، اخواد تمام زندگیش تا به موتش در کفر نفاق، در مخالفت اسلام گذارید و در حالت این کفر نفاقش مرد، جنازه این شخص را شما میخوانه. پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمود اگر که با جنازه با دعای ما اگر مغفرت شود و یک دفعه نه چندین دفعه ما در حق ازی دعا میکنم. چنانچه در سورۃ توبه الله رب العالمین وحی نازل فرمود ان تستغفر لهم 70 مرة فلن یغفر الله لهم. خداوند بری پیغمبرش حکم نازل کرد که اگر تو یک دفعه نه 70 دفعه در حق اینها، در حق این بدبخت منافق طلب مغفرت کنی، بخشش برش طلب کنی، مغفرت طلب کنی، ما ایرا نمی بخشم. زمانی که این حکم آمد در اثنا رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خاموشی اختیار کرد. یک مسائل است که در معاشره بعضی از عوام الناس روی به علمی در بعضی اوقات بعضی برادران کم علم زمانی که یک جنازه می آید، آن جنازه به همگان معلوم است که یک بیدین است، یک شیعه است. فهمیدید؟ جنازه زهان را خوانده، کسانی که در جنازه آنها شریک شدند، بعض آن داملا آخونده ها فتوا میدن که نکاح شما شکست، باطل شد. یاد داشته باشید با خواندن نماز جنازه منافق، شیعه یا کدام بدین دیگر بوده باشد، نکاح مسلمان باطل نمی شود. چرا؟ نکاح آن با این وصل نشده، شرط شرایط با این جنازه ها نشده است. مسائل نکاح دیگر است و این مسائل دینی است. چرا که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سردار منافقین را جنازه ادا کرده است. از این معلوم شود که اگر ما یا کدام برادر مسلمان در کدام جنازه منافق یا وغیره کدام بدینه اگر او شرکت کند، نکاح او باطل نمی باشد، نکاحش برقرار می باشد. ومن الله التوفیق. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.